نه آقا نمیشه، کار غلطی است. یه عده‌ای قماها رو بگیرن بزنن به سرهای خودشون، خونها رو بریزن که چه بشه؟ کجای این حرکت عزاداری است؟ تو سر زدن عزاداری است. شما نگاه کنید ببینید کسانی که یک مصیبتی براشون پیش میاد تو سرشون میزنن، تو سینه‌شون میزنن، این عزاداری است، عزاداری معمولی است. اما کجا شما دیدید که یه نفری به خاطر مصیبت عزیزترین عزیزانش بیاد با شمشیر بزنه تو مغز خودش و خون بریزه از سر خودش؟ این کجا عزاداری است؟ این جعلی است. اینها چیزایی است که از دین نیست. بلا شک خدا راضی نیست. علمای سلف دستشون بسته بود، نمیتوانستن بگویند امروز روز حاکمیت اسلام است، روز جلوه اسلام است، نباید کاری بکنیم که جامعه اسلامی برتر، یعنی جامعه محب اهل بیت علیهم السلام که مفتخرند به نام مقدس ولی عصر ارواحنا فدا، به نام حسین ابن علی علیه السلام، به نام امیرالمؤمنین علیه السلام، این جامعه در نظر مسلمان های عالم و غیر مسلمان ها به عنوان یک گروه آدم های خرافی بی منطق معرفی بشوند. من حقیقتا هر چی فکر کردم دیدم من نمیتوانم این مطلب رو که قطعا یک خلاف است، یک بدعت است، این رو به اطلاع مردم عزیزمون نرسونم، نکنن این کار رو. بنده راضی نیستم. من قلبا اگر کسی تظاهر به این معنا بکند که بخواد خمه بزند، قلبا من از اون ناراضی هستم. این قطعا خلاف است. این امام حسین به این معنا راضی نیست. من نمیدونم از کدام سلیقه ها اینها رو همینطور هی میآورد داخل جوامع اسلامی ما، جامعه انقلابی ما.